حتما بارها داستان‌های در مورد زندگی‌های ناموفق و روابط مشکل‌دار شنیدین، اختلافاتی که منجر به جنایت‌های خانوادگی شدن. اما امروز داستانی رو که میخوام براتون تعریف کنم از هر چیز دیگه‌ای که تا الان شنیدین ترسناک‌تره. اگه آماده این با من همراه باشید تو سفری به تگزاس و شنیدن داستان یک زوج مهاجر جامائیکی. سلام به کانال کارگاه اسمیت، خیلی خوش اومدین. امروز قراره با هم داستان یکی از ترسناکترین جنایت‌های تاریخ آمریکا رو مرور کنیم. اگه شما مثل من پیگیر پرونده‌های جنایی واقعی هستین، با کارگاه اسمیت همراه باشین. راستی قبل اینکه بریم سراغ داستان، لطفاً با لایک و سابسکرایب از کانال ما حمایت کنید. آندره مکدانل و اگنس اندرسون تو سال 2009 تو جامائیکا با هم آشنا شده بودن. آندره بعد از دبیرستان میره فلوریدا تا با مادرش زندگی کنه و از دانشگاه فلوریدا مدرک مهندسی برق میگیره و بعدش هم دوره‌های آموزش نظامی رو طی میکنه و به ارتش آمریکا ملحق میشه. اگنس هم که 10 سال از آندره کوچیک‌تره به فلوریدا میره تا با آندره ازدواج کنه و بعد عروسی به خاطر مأموریت آندره به سن آنتونیو میرن و زندگی مشترکشون رو شروع میکنن. اگنس تحصیلاتش رو با موفقیت تموم میکنه و صاحب یه دختر زیبا به اسم النا میشن. اونا یک کسب و کار خانوادگی موفق هم در بخش مراقبت‌های بهداشتی راه میندازن که در زمان کوتاهی گسترش پیدا میکنه. تو سال 2015 مادر اگنس هم از جامائیکا میاد که با دختر و دامادش زندگی کنه. حدود 4 سال بعد اوایل مارچ سال 2019 اگنس سر کارش حاضر نمیشه و تماس دوستاش رو هم جواب نمیداد. کارول دوست صمیمی اگنس تصمیم میگیره یه سر بره خونه‌شون تا از اگنس خبری بگیره. وقتی کارول میرسه ظاهرا خونه خالی و متوجه میشه هر دوتا ماشین اگنس کنار هم تو خیابون پارک شدن. کارول وقتی داشت دور و بر خونه رو نگاه مینداخت متوجه میشه که شرایط عادی نیست. مثلا توی حیاط پشتی خونه خاکستری میبینه که از آتیش کوچیکی تو حیاط پراکنده شده و وسط خاکسترها یک زیپ فلزی از بقایای یک لباس سوخته پیدا میشه. کارول با خودش فکر میکنه چرا اندره یا اگنس باید لباساشون رو سوزونده باشن. یهو یادش میاد که اگنس قبلا بهش گفته بود که اگه من گم و گور شدم شک نکن که شوهرم منو کشته. این فکر کنجکاوش میکنه و خیلی محتاط و آروم از در پشتی وارد خونه میشه و میبینه کیف و تلفن همراه و کلیدای اگنس تو خونه هستن و همینطور متوجه لکه‌های خون روی کلید برق دستشویی میشه. کارول از صحنه چند تا عکس میگیره و به یکی از دوستاش که پلیس بود زنگ میزنه و موضوع رو بهش میگه. دوستش میگه قبل از هر کاری اول با اداره پلیس منطقه تماس بگیر. اونم همین کارو میکنه و همینطور شرایط خونه رو به آندره هم اطلاع میده. ولی آندره میگه که از دیشب اگنس رو ندیده. چند دقیقه بعد پلیسا سر میرسن ولی از اونجایی که مجوز ورود به خونه رو نداشتن همون بیرون خونه با کارول صحبت میکنن که یهو سر و کله آندره پیدا میشه. توی خونه پلیس شواهد بیشتری پیدا میکنه. مثلا متوجه میشه که فرش داخل اتاق خواب به تازگی شسته شده و همینطور علاوه بر خون روی کلید برق مقداری خون هم کف دستشویی میبینن. پلیس موقع جمع‌آوری شواهد متوجه فرو رفتگی روی صندلی عقب ماشین میشه که توی گاراژ پارک شده بود. سنگریزه‌های لای آج تایر ماشین نشون میداد که این ماشین به تازگی از یک جاده روستایی عبور کرده. پلیس آندره رو به عنوان اولین مظنون بازداشت میکنه ولی فردا صبح مجبور میشه که آزادش کنه. ولی اون رو زیر نظر میگیرن و متوجه رفتار مشکوکش میشن. یکیش این که توی دوربین‌های امنیتی یه فروشگاه ابزار فروشی ثبت شده بود نشون میداد که آندره داره چرخ دستی خریدش رو پر میکنه از وسایلی که معمولا برای باغبونی استفاده میشه. ابزارهایی مثل بیل و تبر و دستکش و علاوه بر اون 2 تا گالون 5 لیتری بنزین. آندره بعدش به یه پمپ بنزین دور از خونه و تو نقطه‌ای که فکر میکرد خارج از دید دوربین هاست گالون ها رو با 9.5 لیتر بنزین پر میکنه. پلیسی که وظیفه تعقیب آندره رو به عهده داشت تو گزارش خودش به موارد مشکوکی از رفتار اون اشاره میکنه. مثلا اینکه آندره تو یه مورد به مغازه اسلحه فروشی میره و چند تا اسلحه و مقدار قابل توجهی فشنگ میخره و هزینه‌اش هم پرداخت میکنه. اما یهو به طرز عجیبی مغازه رو بدونی که اسلحه و مهمات رو برداره و مدارک شناساییشو برداره ترک میکنه. بیرون مغازه اسلحه فروشی آندره بازداشت میشه و پلیس روی دستش بریدگی هایی میبینه که آندره توضیحات متناقضی در موردشون میده و این پلیس رو بیشتر مشکوک میکنه. پلیس توی بازرسی های مجدد خونه آندره تو ماشین اگنس یه بیل پیدا میکنه که موقع بررسی اولیه اونجا نبودن. علاوه بر این توی کنسول ماشین یک فندک میبینن و روی صندلی عقب ماشین هم مقدار زیادی پلاستیک سیاه پیدا میشن. یه چکش فرسوده و خونالود توی یه کیسه پلاستیکی سفید هم پیدا میکنن
و توی سطح زباله هم قبض‌های پاره شده خرید این وسایل پیدا میشن که معلومه به تازگی از یک فروشگاه ابزار فروشی خریداری شدن. چکش خون‌آلود با آزمایشگاه فرستاده میشه و معلوم میشه که خون روی چکش با خون اگنس مطابقت داره. چند روز بعد داوطلبای محلی جستجوی بزرگی رو برای پیدا کردن اگنس در حومه شهر شروع میکنن، ولی چیزی پیدا نمیشه و پلیس به ناچار دوباره به دلیل عدم وجود مدارک محکم آندره رو آزاد میکنه، اما مجبورش میکنن که توی حصر خونگی بمونه. پلیس تحقیقات دیگه‌ای هم شروع میکنه و از خانواده و دوستای این زوج در مورد وضعیت رابطه‌شون پرسجو میکنن. نتیجه این تحقیقات نشون میده که آندره انگیزه کافی برای از بین بردن زنش رو داشته، چون اون دوتا کسب و کار موفقی رو اداره میکردن که در حال رشد بوده و در اون زمان 3 خونگی مراقبت‌های ویژه داشتن و در حال برنامه‌ریزی برای افتتاح مرکز 4 بودند. بازرسان متوجه میشن که تو رابطه آندره و اگنس تنش به شکل فزاینده‌ای وجود داشته و اونا چند سالی بوده که رابطه سالمی نداشتن. تو سال 2016 وقتی آندره بعد از 6 ماه دوره نظامی تو آلاباما به تگزاس برمیگرده، متوجه میشه که حال و هوای خونه تغییر کرده. 2 خالکوبی جدیدم تو بدن اگنس این موضوع رو برای آندره مشکوک‌تر میکنه. یکی از خالکوبی‌ها نماد بی‌نهایت با حرف A تو وسط و دومی یه تاریخ بوده. آندره میدونسته که A حرف اول اسم خودش یا اگنس نیست و مطمئن بود این حرف اول اسم آبرن، دوست پسر سابق اگنسه، چون قبلا این طرح رو روی بدن آبرن هم دیده بود و تاریخی هم که اگنس روی مچ دستش خالکوبی کرده بود تاریخ تولد آبرن بود. آندره بیدرنگ میره دادگاه محلی و درخواست طلاق میکنه، اما اگنس آندره رو متقاعد میکنه که پرونده طلاق رو متوقف کنه. هرچند این اتفاق میفته و ظاهرا موضوع طلاق پیگیری نمیشه، ولی رابطه اونها هیچ وقت به طور کامل به حالت نرمالش بر نمیگرده و همیشه به شکل آتشی زیر خاکستر باقی میمونه. باز هم تو سال 2019 تنش‌های قدیمی دوباره شعله‌ور میشه و تو این سال اگنس که به جامائیکا سفر کرده بوده به خونه برمیگرده و با آندره میگه که میخواد به جامائیکا برگرده، موضوعی که باعث بالا گرفتن دعوای بین اونها میشه. تو جولای سال 2019 حدوداً 5 ماه بعد از گزارش ناپدید شدن اگنس، یک کشاورز محلی موقع پیاده روی تو ملکش بوی بدی به مشامش میرسه و توی مزرعه‌اش بقایای یک انسان رو پیدا میکنه و به سرعت با پلیس تماس میگیره. پلیس به اون مزرعه میره که حدوداً 16 کیلومتر با خونه آندره و اگنس فاصله داشت. با کشف جسد اگنس آخرین قطعه پازل گم شده پرونده پیدا میشه و آندره بازم دستگیر و به قتل درجه 1 متهم میشه. ولی عواملی مثل بیماری کووید بررسی پرونده رو تا سال 2023 به تعویق میندازه. در تمام این 4 سال آندره ساکت بود، اما درست 3 روز قبل از دادگاه با مادر اگنس تماس میگیره و به قتل دخترش اعتراف میکنه. آندره به مادر زنش میگه که میخواد صادق باشه و قسم میخوره که اول اگنس بهش حمله کرده بوده. اونم برای دفاع از خودش مجبور شده اگنس رو کتک بزنه و وقتی اگنس روی زمین افتاده بوده بهش 2 بار لگد زده و پاش رو روی گردنش گذاشته تا جایی که اگنس به خسخس کردن افتاده بوده. ولی یهو با شنیدن صدای پای النا پلا پایین می اومده، اگنس رو ول کرده تا بره النا رو برگردونه به تخت خوابش، ولی وقتی به اتاق خواب برگشته متوجه شده اگنس به خاطر خفگی مرده. آندره به مادر زنش میگه که واقعا قصد کشتن اگنس رو نداشته. مادر اگنس تو دادگاه به عنوان شاهد حاضر میشه و گفته‌های دامادش رو بازگو میکنه، ولی دکتر آسیب شناس پزشکی قانونی که بقایای جسد رو بررسی کرده بود خفگی رو به عنوان علت تامه مرگ رد میکنه و به هیئت منصفه گزارش میده که چون بقایای کافی از جسد وجود نداره نمیشه با قطعیت علت مرگ رو تشخیص داد. ولی با وجود شکستگی در ستون فقرات و فک مقتول که با ضربه‌های چکش ایجاد شده بودن، دکتر تایید میکنه که قتل با خشونت انجام شده و در نهایت جسد سوزانده شده. نکته جالبی که توی این دادگاه به اون اشاره شد سابقه جستجوی آندره توی گوگل بوده که نشون میداده نگرانی‌های اون چه چیزایی بودن. موضوعاتی که سرچ می‌کرده این بوده که آیا ممکنه کسی بیفته و گردنش بشکنه؟ اثر انگشت چقدر موندگاره؟ دی ان ای تو فضای باز چقدر دووم میاره؟ بهترین سطوح برای اثر انگشت چیا هستن؟ چقدر طول میکشه تا استخوان‌ها خشک بشن؟ آیا تگزاس مرطوبه؟ چرا شکستن گردن کسی رو میکشه؟ بالاخره نوبت به حرفای متهم میرسه. آندره اول توضیح میده که چطور رابطه اگنس با آبرن رو کشف کرده بوده. اون میگه اگنس برای انتقال دارایی‌هاش داشته نقشه میکشیده که شوهرش رو بکشه، چون اگه طلاق میگرفت اموالشون نصف میشد و 50% از دارایی‌های مشترکشون برای اگنس راضی کننده نبوده. برای همین تصمیم داشته وقتی آندره میره به جامائیکا با کمک آبرن سر به نیستش کنن، چون این تنها راهی بوده که اونا میتونستن صاحب تمام اموال بشن.
وکیل آندره هم همین داستان رو به شکل دیگه‌ای به دادگاه میگه. اون میگه سرمایه اولیه این کسب و کار رو آندره فراهم کرده بود، بنابراین سهم آندره بیشتر از اگنس بوده و اشاره میکنه به اینکه اگنس با استفاده از تابعیت آمریکایی آندره تونسته بوده به آمریکا مهاجرت کنه و این آندره بوده که هزینه تحصیلات دانشگاهی اگنس رو پرداخت کرده بود. وکیل آندره در دادگاه با استناد به اینکه حق مالکیت آندره بر اموال بیشتر بوده ولی اگنس برای تصاحب اونها نقشه داشته، ادعا میکنه اگنس با این زیاده خواهی باعث عصبانیت آندره شده بوده. علاوه بر این آندره مدعی میشه وقتی که برای بررسی طرحهای تجاریشون به اداره مالیات رفته بوده متوجه میشه که اگنس با استفاده از دارایی‌های مشترکشون و بیخبر از اون یک کسب و کار جدید را انداخته بوده به نام مدیریت املاک النا. از نظر آندره اگنس در حال سرقت اموال اون بوده و میگه یه روز بحثشون از اداره مالیات شروع شده و در طی مسیر تا داخل خونه ادامه داشته. آندره میگه تصمیم گرفته بوده برای کاهش تنش از خونه بره بیرون و حوالی نیمه شب که فکر میکرد اگنس دیگه خوابه به خونه برگشته، اما دید اگنس بیداره و به شدت عصبانیه و منتظر برگشتن آندره است. جر و بحثشون دوباره شروع میشه و دعواشون وقتی از اتاق نشمن به اتاق خواب میرن اوج میگیره و باعث زد و خورد و بریدگی صورت آندره میشه. آندره توضیح میده که فقط قصد داشته در برابر حمله‌های اگنس از خودش دفاع کنه و در ادامه میگه که بعد از مرگ اگنس چطوری اونو به مزرعه برده و نزدیک استخوان‌های یک گاو مرده ولش کرده بوده. بعدش توی مسیر بازگشت از مزرعه به اگنس پیام داده بود که کجایی؟ النا تو اتاق خوابشه ولی تو توی خونه نیستی. با این وجود تلاش‌های آندره برای پوشوندن رد پاش توی جنایت با دستگیریش ناتمام میمونه، ولی به محض اینکه دم صبح آزاد میشه سریع میره همون جایی که اگنس رو انداخته بود و روی جسدش بنزین میریزه و با آتیش میکشتش. طبق شواهد به وضوح مشخصه که آندره اون روز کنترل عقلانی روی کاراش نداشته و به همین خاطر بعد از ظهر که میخواسته از گاراژ بیاد بیرون ماشین رو به در گاراژ میکوبه و مجبور میشه با یه ماشین دیگه بره به مغازه اسلحه فروشی، ولی از شدت فشار عصبی یادش میره که خریداشو با خودش ببره. البته آندره توی دادگاه ادعا میکنه که وسایلی که از فروشگاه ابزار فروشی خریده استفاده نکرده چون دچار عذاب وجدان شدیدی بوده. متقابلا دادستان معتقد بود که اون قبل از اینکه فرصتی برای استفاده از این ابزارها پیدا کنه دستگیر شده بوده. اعلام حکم دادگاه به دلیل پیچیدگی‌های پرونده طولانی میشه، اما در نهایت قاضی استدلال خودش رو بر اساس عدم پشیمانی آندره اینطوری قرار میده و اعلام میکنه که هیچ احساس پشیمونی آشکاری در رفتار و گفتار آندره مشاهده نشده. قاضی میگه این مرد همسرش رو به قتل رسونده و جسدش رو سوزونده و متاسفانه این رفتار شبیه رفتار یک قاتل زنجیره‌ای مخوفه، نه یک شهروند سالم و مسئولیت پذیر. دادگاه آندره رو به 20 سال زندان محکوم میکنه، حد اکثر مجازاتی که در ایالت تگزاس برای همچین جرم سنگینی میشه در نظر گرفت. علاوه بر این قاضی آندره رو به اتهام دستکاری در شواهد به تحمل 5 سال حبس دیگه هم محکوم میکنه. حضانت النا به مادر بزرگش یعنی مادر اگنس واگذار میشه. النا در نامه‌ای که توی دادگاه خونده میشه خطاب به پدرش اینطور میگه: مادر منو کشتی و تا ابد بهای کاری رو که کردی پرداخت خواهی کرد. خب کارگاه اسمیتی‌های عزیز، امیدوارم از مرور این داستان جنایی واقعی لذت برده باشین. لطفا نظرات خودتون رو در مورد این پرونده تو کامنت ها بگین و با سابسکرایب کردن کانال همیشه همراه تیم کارگاه اسمیت باشین تا ویدیوی بعدی هر جا که هستین مراقب خودتون باشین.